بسم الله الرحمن خوب استاد الرحیم. تشکر. خب پس میریم ما و شما در قسمت درس های خود و در درسی که ما و شما داشته بودیم. خب من یک را چنج بکنم در قسمت. خب درسی که ما و شما داشتیم در قسمت ریتم بود. در اینجا پس ما و شما چی نشون میکنیم؟ ریتم. ریتم باکس میوزیک پلیر. خب نه خیر در این درس نبودیم ما و شما. خب درس ماش ببینیم که تصمیم خارج ما و شما در کدام قسمت بود. خب اینترنت از ما خلاص شد. خب پس پس میریم ما و شما تندربرد میخوانیم باقی ماندهشه. فکر کنم در قسمت پرایوسی و سکیوریتیش مانده بود برای ما. آنها را ما و شما تکمیل میکنیم. خب منتظر باشیم که برای ما لوتش تمام شوند. بسیار سنگین کار میکنه. خب پس میریم در قسمت ما و شما در اینجا چی داریم؟ سیستم اینتگریشن داریم که میگه مثلا میخوای یک ایمیل جدید بگیری. خب مو سیت از دیفالت میخوای که میر باشد یا مثلا میخوای یک نیوز گروپ هم در اینجا بگی. شما خود دل خودتان است. فعلا این اسکیپ میگیرم از اینجا و میرم در قسمت ایدید و بخش پرفرنسز. در بخش پرفرنس ما و شما برایتان ما کمپوزیشن و چتا کارخانگی داده بودم که این را انشاءالله شما حل کرده باشین. میرم در قسمت پرایوسی. در بخش پرایوسی که اصلا ما و شما چی داریم؟ میل کانتنت. اگر ما اینجا کلیک کنیم allow remote content in messages، خب اگر کلید باشه باز چی کار میکنه؟ شما اجازه میتین که ریموتلی، یعنی توسط ریموتلی که شد باز شما اختیار کامپیوتر تانو میتونن که به طرف دیگه بیتین و به حالت ریموتلی که هستن، یعنی کیبلکی میشین یا وای فای کی وصل میشین، باز طرف مقابل میتونه کامپیوتر را خودت را تحت اختیار خود در بیاره. ادرس آف وبسایت بالای از قسم اکسپشن کلیک کن. میگه کدام رو سایت تو میخوای اجازه بدی در اینجا که مثلا کارش ما میگه فیسبوک رو چی کار کن؟ بلاک کن. چرا که بیشتر ما از فیسبوک مثلا استفاده میکنیم، یک وقت نشه که میسیج از اونجا بیاد و ما چی کار شیم اینجا هک شویم. نه تمام اختیار کمتر ما در لیست خود بگیره، بعدی باعث میشه که شما دیگه هیچ کار انجام داده نتونید. مثلا میگیم که از گوگل چی کار کو ایره بلاک نکو، ایره علاو کو. خب فیسبوک چی کار میکنیم ما شما میگیم ریموو کو می سایده و فیسبوک بیاین قسمت میگیم بلاک باشه. پس اینا بیاد قسمت چی کار کو؟ بلاک. حالا فیسبوک بلاک شد و گوگل چی هست اینجا؟ علاوه، این گوگل اجازه داره. خب میتونیم باز من خلاص سیف کنیم در اینجا ذخیره میشه. خب تیک از زیر پس کنیم در این. درست اگر میخواین بیشتر بفهمید در موردش بالا این گزینه کلیک میکنید شما موضوع بیشتر بهتون ذکر میشه. دیگه قسمت داریم وب کانتنت. میگه remember websites and links I have visited. اگر بالای تیک باشد باز هر وبسایتی که خودت یک بار مثلا رفته باشی بالایشان و اینکه کار کرده باشی اونجا، جیمیل تا باز کرده باشی، فیسبوک تا باز کرده باشی، اکانت بانکی تا استفاده کرده باشی، ده اونجا کلش رو برای چی میکنه؟ یادداشت میکنه. باز یک بدی داره دیگه در این منجا که ما میگیم شما مثلا که میگیم کوکی که میگیم این سعی کنید کوکی هم در اینجا گفته پایینشم. باز اینمی یک بدی که در قسمت هست اینمی تو میشه که وقتی که شما مثلا نمی باشین یا مثلا کسی دسترسی پیدا میکنه، بازو از قسمت ریممبر میتواند ببینه که شما در کدام سایت ها رفت آمد داشتین، چی ایمیل استفاده کرده بودین. بعد اما مثلا در قسم شما از کدام اکانت های بانکی استفاده کردی یا مثلا کدام با کی ها پیام روان کردی، چی روان کردی. خب اینی باز باعث میشه که حفره امنیتی به وجود بیاید و شما زیر خطر امنیتی قرار داشته باشین و با آسانی هک میشین دیگه. خب کدام
سختی نداره. این حکی هستن که شما خودتان اجازه میدین برش، به خاطر که معلوماتت خودت ذخیره میکنی. مثل که معلومات ذخیره میکنی میمونی در یک جا، یک نفر میاد از اونجا گرفته ببره دیگه. پس این کوشش کتی کشه نمانی. زمانی که از ریال به شکل واقعی مثلا شما از اوبونتو در سیستمت نصب میکنی، از اینمی سیستم هم نصب استفاده میکنی. تکش پس کوکیز ذخیره نکنه. accept cookies from sites. آیا از یک سایت ها کوکی ها را قبول بکنن یا نه؟ کوکی در اصلش کلچه معنا نمیده. اگر ما شما معنی لغتی بگیم که کوکی کلچه معنا میده، اما اگر حساب کامپیوتری بگیم کوکی کدام کلچه نیستن. این در اصلش چی هستن؟ میتون میره حفره امنیتی هم بگیم در قسمت. یک کارخانه که شما دارین برای شنبه آینده هست، برای شنبه آینده شما معلومات کامل در مورد کوکیز به دست میارین، از الف تا یا تمام معلومات. یک وقت نشه که باز برین طریقه کلچه سازی رو باز بیارین اون دفعه دیگه آوری. بس در کل کوکیز یعنی مربوط به خود کامپیوتر میشه، مربوط به اینترنت میشه. این در کامپیوتر بدون اینترنت کار نمیکنه، پس کوکی به شکل آنلاین کار میکنه. تمام معلومات در مورد کوکی رو شما در روز شنبه بخیر به دست میارین. تو کارخانه گیر فهمیدین؟ بله. دیگه قسمت داریم accept third party cookies. او اینجا گفتن always from visited یا never، مثلا در اینجا گفتن هرگز. اگر شما از اینجا خواستین یعنی از third party که اصلا شخص سوم میشه، یعنی کسی که خو یک خو مثلا در رأس است، بعد نفر دوم، بعد مثلا وقتی که شما لینک فرزند سایت ویزیت میکنین، خب آیا مثلا میخواین که از او برای شما کوکی بیایه یا نه؟ در اینجا وقت کوکی رو قبول کردی باز او هر بار تبلیغات برات میاد دیگه، و چیزی که مثلا مانده باشد اونمو برای تو کار میشه دیگه، زی که تو مجبوری استفاده بکنی. مثلا میگه تا چی زمانمو استفاده شده خودی کوکی ده اکسپایر، تا زمانی که خودش از بین نرفت، تا زمانی که من میکنم برتا بسته نکردم یا از ما هر بار پرسان کن. اینجا اختیاری هستن، پس اگر از ما میشنین خواهید همی کوکی رو انتخاب نکنیم که حفره هم نتیره خودتان به دست خود با وجود میارین، با سوارز میگین ما حق شدیم. خب این باز این سختی هم نداره دیگه حق کردنش. دیگر قسمت داریم tell sites that I do not want to be tracked. اگر ما بالازی کلیک کنیم میگه tell sites، بگو به سایت ها که ما نمیخواهم که چی شو ترک شو، یعنی نمیخوایم که مثلا کسی موقع از مرا بفهمه، ردیابی بکنه. پس شما میتونید که تیکش پس کنید. خب معلومات بیشترش شما حتما در قسمت learn more about not track اینجا باز بخونید. من باز پرسان میکنم، درست است؟ ایرا فردا پرسان میکنم، برای فردا کارخانگی تان اینی هستن که learn more about not track ایرا باید بخونین و برین تشریح بتین چی بود. دیگه میرم در قسمت security. اینجا ما داریم junk. میگه when I mark messages as junk، اگر ما در اینجا کلیک بکنیم میگه move them to the account junk folder. این بسیار خوبش میشه. هر پیامی که در اینجا برات میاد باز به طور امن که اصلا در فولدر جنگ برات میره و اونجا که اصلا افرا امنیتی شو بالا هستن و نمیتونه مثلا پیامایی که برات میاد مارک میشه و به طرف جنگ فولدر روان میشه. اگر تو خواستی دیلیت کنی باز همی که اما ایمیل که باز میکنی خلاص شد، پس که بیرون میشه و اتومات خودش باز دیلیت میشه اگر دیلیت گفتی. و اگر گفتی با جنگ باره خانه خواندی، وقت خواند تمام شد بازو میره به فولدر جنگ ذخیره میشه. میتونی بگی که mark messages determined to be junk as read. اگر مثلا اینجا بردی خب هم میشه که مثلا با جنگ رو برده شوه و خوانده شوه. و enable the active junk filter login. و اگر خواستی کنارم در قسمت شما چکار کنین لوگین کنین. بعد در اینجا شو لاگ میگره کسایی که وارد شده باشد و هر بار که شما وارد میشین اینجا براتون باز میتونی که شما ببینین در اونجا لاگ بشه. و اگر ما در بالا ریست کلیک کنم پس چی میکنه به حالت اولی را در میاره. و ایمیل اسکامز داریم در اینجا میگه چیه tell me if the message I'm reading suspected email scam. خود suspect که شد یعنی منظور suspect که اصلا ما شما میگیم یعنی او چی باشه. در اینجا باز چی میگه نامش در فارسی
ابتلا به یک چیزی باشه در اینجا. اینه میگه برای ما بگو اگه امو میسیجی که من میخوانم امو به یک چیزی ملوث است یا نیست. یعنی مثل که فعلا یک نفر ویروسی است، پس ما میگی این ابتلا به اینی ویروس است. پس اینجا میگه این ابتلا به کدام مثلا ایمیل های مخرب هست یا نیست. اگر بود خب براتون خبر میده. انتی ویروس هم داریم در اینجا. allow antivirus clients to guarantee individual incoming messages. اگر در اینجا کلیک کردی یک خوبی اوبونتو هست، یعنی در اصل در لینوکس ما شما میگیم خوبی هستن که اینا امو ایمیلشان خودش انتی ویروس هم درش نصب شده است. در ویندوز ما شما این بگفا را نداریم دیگه. پس در اینجا فوق العاده شما میتونید از اینا استفاده کنید. اگر فعال کردی با چی میگه؟ انتی ویروس در اینجا فعال میشه و او پیام هایی که مثلا ناآشنا باشد برای تو بیایه باز او پیام ها رو کلش چی میکنه؟ قرنطین میکنه در اینجا. درست شد؟ بعد قسمت داریم ما شما پاسورد خانه مربوط به رمزش میشه. میتونید شما در این چه کار کنین؟ سیف پاسورد بگیرین، یک سرچ کنین در اینجا، بعد میتونید در اونجا پاسوردش ببینید، یا مثلا یوز ماستر پاسورد میتونید استفاده کنید. مگه فعلا کدام پاسورد نداره میتونید در اینجا شما یک رمز هم برش بارین، رمزش رو دوباره چی کار کنین؟ تکرار کنین. رمز بارین بسیار خوب است. سطح امنیتیش چی میشه در اینجا برات گرفتم. خب فعلا من لو گرفتم 1 2 3 و بعد میگم که اوکی. خب سایسته